معرفی منوی ادیت. آندو رو ما همه باهاش آشنا هستیم. اگر من یک فایل جدید باز بکنم، یک حرکت بذارید با رنگ مشکی، یک حرکت، دو حرکت، سه، چهار و مابقی حرکات. میدونیم که کنترل زد برمیگردونه کار رو، ولی توی فتوشاپ برخلاف نرم افزارهای دیگه اگه کنترل زد رو مدام بزنید فقط یک مرحله رو برمیگردونه، مگر اینکه کنترل رو با آلت بگیرید و بعد زد رو بزنید، یا کنترل رو با شیفت بگیرید بعد زد رو بزنید. دقیقاً اعمالی هستن که اینجا ما خواهیم داشت. فید به چه معنایه؟ اگه من اینجا این براش رو اینطوری بکشم، اگر فید بکنم کار همین اوپاسیتی رو انجام میده، منتها دیگه لایه‌ای ما نداریم و خیلی کم از این فید هم استفاده میشه. چه بهتر که ما همیشه لایه رو بتونیم توسط اوپاسیتی کم و زیاد کنیم. الان این حرکت آخر یا اون براشی که انجام دادم رو دقت بکنید، من میتونم اوپاسیتیش رو کم یا زیاد بکنم. در واقع کار فید همینه و اگر فرضاً من اینجا بزنم اوکی بکنم، میبینیم دیگه اون لایه قابلیت اوپاسیتی نداره که من میتونم کم یا زیادش کنم. کات و کپی و پیست رو همه باهاش آشنا هستیم. منتها حالا من برای اینکه سورس عکس رو داشته باشم، بذارید یه عکس دیگه من باز بکنم که بهتر متوجه شید. خب اگر من بخشی از صحنه رو بگیرم و بیام کات بکنم، میدونیم چیکار میکنه، کپی میدونیم چیه، و کلیرم یعنی پاک میکنه اونجا رو. اما اینجا پیست هم که میدونیم کاربردش چیه، کپی مرج و پیست اسپشیال ما داریم. اگه من اینو کپی کرده باشم و توی ادیت بیام اینجا پیست بکنم، میتونیم بگیم پیست در همون محلی که هست، یا اینو اوت داره. اینو اوت یعنی در قالب یک ماسک بیاد برای ما اون رو پیست بکنه. اول من این رو میزنم، میبینی که یک لایه جدید میسازه و اون بخش رو برای ما میذاره. من کنترل زد رو میزنم و این دفعه اگر بیام این تو رو بزنم با یک ماسک اون رو اضافه میکنه، و قطعا اگر اوت رو بزنم با یک ماسک. اما این ریویل هست، شو، و قبلی هاید بود چون مشکی بود. کلا خیلی کم اون حالت ها استفاده میشه. حالا من اینجا یک تکثیر میکنم. اگر من بیام منطقه ای از عکس رو استروک بکنم، میدونیم به این مفهوم هست که با یک ضخامتی که اینجا مشخص میکنم و یک رنگی که تعیین میکنیم، میتونیم بگیم که از داخل مرکز و یا خارج از اون محدودی که سیل کردیم یک استروک بر من بساز، یعنی یک ضخامت. من کنترل دی رو میزنم که ببینیم. در واقع اینجا اگر خاطرتون باشه، اگر متنی رو می نوشتم میتونستیم بیایم توی بلندینگ آپشن ها به اون استروک بدیم. استروک همون کار رو داره انجام میده، به معنی ضخامت، و حاشیه‌ای است که برای کار ایجاد میشه که برای گرافیست ها زیاد استفاده میشه. و اینجا ما اون رو داریم که در قالب اون منطقه‌ای که سلکت شده ما میتونیم استروک رو ایجاد بکنیم. چک اسپلینگ به این معنی است که شما وقتی متنی رو می‌نویسید توی عکس، میتونه چک بکنه اگر اشتباهی توی اسپل کردن و یا دیکته اون وجود داشته باشه، اون املا رو اصلاح میکنه. و فایند و ریپلیس هم به این مفهومه که شما توی متن زیادی که دارید فرضاً یک غلط املایی داشتید یا یک اصلاحی میخواید بکنید، تاریخ رو یا هر موضوعی رو بخواید تغییر بدید و زمان زیادی از شما گرفته میشه تا اینکه مدام دونه دونه برید اونها رو تغییر بدید توی کل متن، میتونید فایند بکنید، یعنی پیدا بکنید اون یه دونه کلمه رو و ریپلیس بکنید، جایگزین بکنید با عبارت جدید و همه رو دونه دونه نکس بکنید و همشون سریع اصلاح بشه. دیگه به صورت دستی نیاز نیست بریم همه رو انجام بدیم. همچین قابلیتی توی ورد و نرم افزارهای تکست وجود داره و خب قطعا خیلی کم استفاده میشه، چون توی فتوشاپ ما خیلی متون زیادی رو به کار نمیبریم که حالا بخوایم دونه دونه بشیم همه اونها رو اصلاح بکنیم. ولی قابلیت بسیار خوبی است که داره، بعضی وقتا میتونه کمک باشه. Content Aware Scale، اگه من این عکس رو، این لایه رو در واقع پاک بکنم، کنترل تی رو من بزنم، به صورت دیفالت میاد ریسکیل میکنه عکس رو. کنترل تی فیر ترانسفورمه. اما کانتنت اور چی کار میکنه؟ اگه من کانتنت اور رو داشته باشم، از اون سمتی که من شروع میکنم به اون سمتی که میرم
فشرده میکنه و اون سمتی که هدف هست و مقصد هست رو تقریبا ثابت نگه میداره و فشردگی از سمت جایی شروع میشه که من کلیک رو دارم انجام میدم. دقت بکنید فضا رو داره کوچیک‌تر میکنه، در حالی که اینجا اتفاق چندانی نمیفته. یه همچین قابلیت رو ما توی کنترل تی یا فری ترانسفورم نداریم و وقتی این کار میکنیم کل عکس داره به یک میزان فشرده میشه و کاری نداره که از کجا شروع شده. ابزار بسیار جالبی هست و خیلی جا ما میتونیم ازشون استفاده بکنیم. پاپت وارپ ابزار بسیار جالبیه. بذارید من یک تصویر دیگه وارد بکنم تا بهتر متوجه بشید. اگر من این عکس رو وارد بکنم و اسکیلش بکنم، اوکی، من میتونم تغییر ایجاد بکنم و بگیرم بکشم، نواحی رو ثابت نگردم، نواحی رو جابجا بکنم. یه همچین قابلیتی بسیار پرکاربرده و خیلی جالبه. من توی اون لایه هستم و پاپت وارپ رو میزنم. اگر من یه جا کلیک بکنم و جابجا بکنم میبینیم داره موو میشه. جای دیگه من بگیرم میبینیم یه همچین حالتایی رو به وجود میاره. من اینجا رو لاک میکنم، اینجا کلیک میکنم لاک میکنم. الان اینجا رو که من بزنم همچنان لاک هست، ولی چون اینجاها لاک شدن این لاک لنگر میشه و باعث میشه که حرکت بکنه و تغییر پیدا بکنه اون نقطه‌ای که من با اون لنگر گذاشتم. با اون مثلا اینجا دست رو میتونم بیارم بالا یا پایین یا هر تغییر توش اعمال بکنم. من الان اوکی میکنم و میبینیم که کلا شخصی که به این صورت رو به بالا بود، ببینید من الان داخل اسمارت آبجکت شدم، برمیگردم به این صورت آوردم پایین و تغییر رو دادم. خیلی جاها استفاده میشه، کاربردش همینه، روش اینه، ولی تو پروژه مختلف وقتی استفاده بشه متناسب با اون حالتی که اون پروژه داره نتایج خیلی خوبی رو برای ما میاره. پرسپکتیو وارپ همین عمل وارپ رو انجام میده برای حالتهایی که پرسپکتیو هست. اگه من کلیک بکنم و قبلش بذارید من این لایه رو هاید بکنم، کاری باش نداریم. من اینجا میام پرسپکتیو وارپ رو میزنم، یه کلیک میکنم و خیلی سریع و بی دقت، چون میخوام دقت خیلی پایین باشه، سریع کار رو انجام بدم که ابزار معرفی بشه، چون حجم فیلم خیلی زیاد میشه و دانلودش برای شما سخت بشه. این بخش رو سلکت میکنم، اینجا هم یه کلیک میکنم، یعنی میخوام پرسپکتیو رو دقیقاً بشناسونم. اگر این دوتا به هم نزدیک بشن میبینیم آبی میشن و به هم مچ میشن و اصلاح میکنیم پرسپکتیو رو. اگر من اینجا هم یک کلیک بکنم، اینو نزدیک بکنم، ببینید الان نتیجه نمیده، میگه این حالت پرسپکتیو اشتباهه، مگر اینکه این حالت‌هاشو من رعایت بکنم. تا اینجا ببینید الان دیگه تشخیص داد و گفتش حالت پرسپکتیو رو داره. خیلی خوب، ما الان توی حالت لیات هستیم توی ابزار پرسپکتیو وارپ و این رو که تنظیم کردیم. البته اگر با دقت این کار رو انجام داده باشید، نه مثل من بی دقت، چون من دارم سرعت رو چاشنی کار میکنم. وقتی اوکی بشه ما میتونیم تو وارپ بریم و حالتایی رو داره که میتونیم فیت بکنیم و صاف بکنیم کار رو، و یا اینکه به صورت دستی ما بیایم اصلاح بکنیم اون حالت پرسپکتیوی که باید باشه رو و دقت کنید جابجا میکنیم حالت پرسپکتیو رو. بیشتر زمانهایی که شما عکاسی میکنید و نیاز هست تا پرسپکتیو رو اصلاح بکنید بعد از اینکه عکس رو گرفتید، از این ابزار میایم استفاده میکنیم. ابزار جالبیه و تقریبا میشه گفت این هم پرکاربرده. من کنترل زد زدم برگردوندم. فری ترانسفورم کنترل تیه که ما میتونیم کوچیک بزرگ بکنیم، این رو ما میدونیم. اما اگر آلت شیفت و کنترل رو با هم بگیریم، بدون هم بگیریم، دوتایی بگیریم و غیره، حالت این ترانسفورم فری ترانسفورم تبدیل میشه به ترانسفورم و این حالت ها. قبل از اینکه اینا رو من بهتون نشون بدم، روتیت رو میدونیم چی کار میکنه. حالا هوریزونتال و ورتیکال همه اینا رو ما میدونیم. اما اگر در حالت کنترل تی باشید به این صورت، برای اینکه این حالت ها رو خیلی سریعتر بهشون دسترسی داشته باشید و نه یه دونه دونه توی این منوها، میتونید کنترل رو بگیرید، آلت رو بگیرید و شیفت رو بگیرید. دقت بکنید اگه من اون گوشه وایسم و بکشم، تصویر داره کوچیک و بزرگ میشه.
خیلی نامیزون، دست خود من هست که چجوری اینو بزرگ کوچیک بکنم. ولی اگر شیفت رو بگیرم به یک اندازه، من الان بالا پایین دارم میکنم موضوع، ولی به یک اندازه داره این کار صورت میگیره. اگر کنترل رو من بگیرم میبینیم که این حالت پرسپکتیو مانند رو ما میتونیم توی کارها ایجاد بکنیم. اگر من آلت رو بگیرم از دو طرف بزرگ یا کوچیک میشه، در حالی که در حالت عادی از یک طرف است. خلاصه با همین آلت شیفت و کنترل شما اگه بگیرید و روی این انکور پوینت ها قرار بگیرید، حالت های مختلفی که اینجا وجود داره رو میتونید داشته باشید. اوتو الاین لایر، اگر من دو تا لایه رو سلکت بکنم و البته این لایه چون راستر نیست و اسمارت آبجکته، اینو با اون لایه قبول نمی‌کنه مگر اینکه اونو من کانورت کنم به راستر. خیلی خب، من یک لایه راستر میارم، دو تا لایه رو من الان سلکت میکنم، لایه معمولی هستم. اوتو الاین لایر به این مفهومه که ما میتونیم لایه‌های مختلفی که مربوط به یک عکس باشن رو سلکت بکنیم، لایه ها رو، و اونها رو الاین بکنیم و نقاط ایرادداری که تو اون عکس ها هستن رو اصلاح بکنیم. بعضی وقتا شما مثلا خصوصا برای ساخت تصاویر پانوراما مجبور هستید چندین تا عکس بگیرید، همه اونها رو روی هم قرار میدید و حالت اوتو یا پرسپکتیو و یا غیره رو انتخاب میکنید و اونها رو الاین میکنه و نواحی که بالا هستن پایین هستن اونها رو همه رو حذف میکنه و تمامی صفحه که شما خواهید داشت یک عکس افقی توی کارتون خواهد بود. از اوتو الاین اینطوری استفاده میشه. اوتو بلند به این مفهومه که دو تا کار انجام میده. یکی همون کار پانوراما رو انجام میده برای ترکیب کردن. شما حتما تا الان دیگه تصویر پانوراما رو میشناسید چجوری هستن و حالت افقی میره تا یک دور کامل بزنه اون منطقه رو. حالا شما ممکنه 20 تا عکس، 6 تا عکس، بستگی به واید بودن لنز شما داره، تون عکسای زیادی رو گرفتید در یک جهت و قطعا وقتی اونها رو نگاه میکنید یکی بالاتر یکی پایینتره یا یه سری ایرادایی رو داره. اگر اون لایه ها رو سلکت بکنید میتونید اونها رو بلند بکنید، ترکیب بکنید و بدون که حالا نواحی اضافی رو حذف بکنه خودش میاد تمامی اون عکس ها رو به هم میچسبونه و بر اساس مناطقی که همپوشانی دارن توی این تصاویر اونها رو به هم میچسبونه و یک عکس به شما تحویل میده. حالا شما اگر خواستید خودتون میتونید اون رو قسمتایی که اضافه هست رو کراپ بکنید. نحوه بلند کردن بر اساس استک ایمیج به این صورتی که مثلا شما یک عکاس حالا خبرنگار هستید، خبری هستید و تون از سوژه‌تون دارید عکس میگیرید، 4 تا 5 تا 3 تا 2 تا عکس دارید، یکیش فوکوس روی شخص هست، فولو نیست. توی عکس دیگه‌ای چون تون داشتید عکس میگرفتید فوکوس و فولو مدام داره تغییر میکنه و هیچ کدوم از اون عکس هایی که شما گرفتید اون چیزی که میخواستید نشده. به خاطر همین اون همه عکس رو که دارید لایه هاشو روی هم قرار میدید، عکس ها رو یعنی روی هم قرار میدید، سلکتشون میکنید مثل الان و استک رو که بزنید اتوماتیکوار نواحی که فولو بودن رو حذف میکنه و توی هر عکس مناطق فوکوس رو انتخاب میکنه تا ماکسیموم ترین حالت فوکوس رو شما توی عکس داشته باشید. پس مناطق فولو حذف میشه و مناطق فوکوس رو از هر عکس جدا میکنه تا اینکه یک عکس به صورت کامل به صورت فوکوس باشه. دیفاین براش، پترن و شیپ عملکردشون یک جوری. من الان یک نمونهشو بهتون نشون میدم و اون یکی ها هم به همین صورت. شما میتونید به صورت شخصی پترن ایجاد بکنید یا به صورت دلخواهتون یک شیپ ایجاد بکنید. از شیپ های مثلا یا پترن های خود مکس نخواهید استفاده کنید یا یک براش رو ایجاد بکنید. من این لایه رو پاک میکنم. ببینید توی این لایه‌ای که هستیم من میتونم مثلا با براش بیام یه حالت فرضاً پرنده‌ای رو ایجاد بکنم. فرض میکنیم این. اگر من میام توی ادیت و دیفاین بکنم این رو بشناسونم به عنوان یک براش با این اسم، اوکی میکنم. الان دقت کنید براش من تبدیل به این حالت شد. من میتونم بیام توی براش ها مثلا بیام توی اسکتر اونها رو پخش و پراکنده بکنم، یعنی یک جور براش رو خودم به صورت دستی ایجاد میکنم توی کار و از این نوع براش ساختن توی مت پیتینگ خیلی استفاده میشه. حالا بحث مت پیتینگ رو من خیلی وارد کار نمی کنم، میتونید جستجو بکنید توی
اینترنت. ولی توی کارهای پست پروداکشن هم به هر حال میشه گفت استفاده میشه، خیلی کم. به هر حال براشی هستش که ما میتونیم خودمون به صورت دستی بسازیم و توی پروژمون استفاده بکنیم. فرض رو اگه بر این بذاریم که براش های آماده خود فتوشاپ نتونیم استفاده کنیم و یا آمادهش توی اینترنت نباشه، خودمون باید زمان بزنیم و براش مربوطه رو بسازیم. همین کار رو ما میتونیم برای پترن ها و شیپ ها داشته باشیم. پرگ به معنی پاک کردن حافظه است از کلیبورد یا آندو یا ویدیو کش. یعنی چی؟ اگر من اینجا بیام لایه رو داشته باشم، یک لایه رو بالاش میسازم، کنترل سی رو میزنم، میرم توی اون لایه کنترل وی رو میزنم که اگه ببینیم میتونیم جابجا بکنیم. کنترل وی رو من مجدد میزنم، کنترل وی رو من میزنم، تو حافظه وجود داره. این پرگ به هیچ وجه استفاده نمیشه. من میتونم بگم که مثلا کلیر بکن هیستوریا رو، همه چیز رو پاک بکن. میگه خیلی چیزا الان تو حافظه بود ممکنه پاک بشه، من کنترل وی رو الان بزنم میبینیم دیگه هیچ چیزی نمیاد، برای من نمیاد، چون همشون پاک شدن. در واقع پاک کردن هیستوریه و کش سیستمه که خیلی هم استفاده نمیشه و مگر چی بشه که شما بخواید ازش استفاده بکنید. مگه ندیدم نیاز باشه که ما بخوایم اصلا حافظه رو پاک بکنیم. ادوب پی دی اف کانورت کردن عکس به پی دی اف، حالا با کوالیتی و مشخصاتی که وجود داره برای کار. پریست منیجر، پریست ها رو توضیح دادیم، منیج کردنشون مشخصه برای اینکه حذف بکنیم، اضافه بکنیم، لود بکنیم و غیره. ریموت کانکشن بحث کانکت شدن به سرور تا یه سری قابلیت ها و کاربرد هایی که حالا از تحت وب هستن رو بخوایم استفاده بکنیم. این ستینگ هم به همین صورت کارهایی که ما انجام میدیم توی فضای کلاد یا همون ابری ذخیره بشه و مستقیم به اونها دسترسی داشته باشیم، که من پیشنهاد میکنم از این ابزارها استفاده نکنید، چون ممکنه کرک شما از کار بیفته. چون هر موقع نرم افزار وصل بشه به اینترنت، نه تنها فتوشاپ، همه نرم افزارهایی که کرک میشن احتمال وجود داره که خود شرکت سازنده متوجه بشه و کرک رو از کار بندازه. کالر ستینگ بحث منیج کردن کالر محیط کاریه که حالا برای من مانیتورم سامسونگه، ولی شما حالت دیفالت روی sRGB بذارید، یه تغییر کوچیکی میبینید توی کار ایجاد میکنه. این بحث فضای رنگ کار شما هست و چند حالت مختلف هست که معمولاً sRGB برای بحث مونیتوره که بین مونیتورها ثابت باشه، ولی اگه بحث چاپ باشه پروفوتو و ادوبی RGB 1998 بازه رنگی بیشتری رو به شما میدن و توی چاپ میتونه کمکتون میکنه. در حالت عادی دستکاری نکنید. شما اگر اینها رو بیاید دستکاری بکنید، هر موقع کاری که توی این محیط داره انجام میدید رو سیو بگیرید و خروجی رو توی دسکتاپ مثلا باز بکنید، میبینید که رنگ ها داره تغییر میکنه، برای که اومدید گفتید که توی فضای فتوشاپ بیا بر اساس این کالر مود ها استفاده کن و وقتی که خارج از فتوشاپ میشه و عکس رو باز میکنید توی محیط ویندوز، میبینید منیجمنت کالر شما به هر حال تغییر کرده و یه چیز دیگه است. بخاطر همین همیشه همون sRGB بذارید تا توی مانیتور همیشه به صورت ثابت ببینید و ابزارهای دیگر هیچ وقت دستکاری نکنید. حالا بحث این که اینها چی هستن، دوره‌های تخصصی وجود داره که توی سطح مقدماتی نمی گنجه. ما میتونیم حالا اون پروفایل های کالری که دیدیم رو بیایم اینجا اساین بکنیم به کار، همون چیزی که اونجا بود، فقط اینجا ما میایم اساینش میکنیم و که باز هم میگم دستکاری ما نمیکنیم یا کانورت میکنیم، که همون بحث تبدیل کردن فضای کاری به حالتهای دیگه هست که همیشه هر موقع شما اینها رو دستکاری بکنید جلوتر به مشکل برمیخورید، مگر اینکه واقعا در سطح لول های خیلی بالاتری با این ابزارها آشنا باشید و این تنظیمات و بعد برید اونها رو تغییر بدید. بحث این موضوعات بیشتر توی چاپ هست و اینکه متناسب با اون پرینتری که وجود داره، متناسب با اون مونیتور و اون خاصه‌ای که کارفرما از شما میخواد و غیره. بحث تخصصی این موضوعات باز میشه که شما باید چجوری اون گزینه‌ها رو انتخاب بکنید، که من پیشنهاد میکنم هیچ وقت به سراغ اینها نرید، به صورت دیفالت و استاندارد کار بکنید که روی همه سیستم ها جواب بده. کیبورد شورتکات و منوها هم، منو این شورتکاته مشخصه، ما میتونیم بریم شورتکات ها رو تغییر بدیم، مثلا کنترل ان نیو ما میتونیم تغییرش بدیم و
چیز دیگه انجام بدیم، کنترل سی مثلا کپی است یا هر چیزی، ما میتونیم اونها رو تغییر بدیم که باز هم من پیشنهاد میکنم دستکاری نکنید. اول شورتکات های دیفالت خود نرم افزار رو بدونید و بعد برید برای خودتون کاستومایز بکنید این موضوعات رو. این منو هم که باز همون اون هست که ما میتونیم تغییر بدیم تو منوها کدوم منو باشه کدوم نباشه، حذف بکنیم اضافه بکنیم و این موضوعات که همیشه من پیشنهاد میکنم از دیفالت خود فتوشاپ استفاده کنید. پرفرنسز، این مباحثی که اینجا میبینید 3D تایپ پلاگین اینترفیس، همه اینا توی جنرال هم وجود داره، یعنی از اینجا مستقیم بهشون دسترسی دارید. اگر توی جنرال برید همون 3D تایپ پلاگین و غیره و اینترفیس هم داره. این هم باز بحث تنظیمات خود سیستم فتوشاپه که خیلی گذرا من ازشون میذارم، برای اینکه منطقی است که پیشنهاد میکنم دست بهش نزنید توی سطوح پیشرفته. اگر نیاز باشه که اینها رو ما تغییر بدیم و نتایجش رو ببینیم حتما به شما توضیح کاملتری رو میدیم. فقط تا همین حد بگم که الان اینترفیس کاریمون رو میتونیم روشن‌تر بکنیم و یا بحث اتصال هست به شبکه که گفتم هیچ وقت دست به اون نمیزنیم. فایل، نحوه ذخیره اونها، رمی که سیستم میگیره شما میتونید تعیین بکنید از چه درایو هایی کمک بگیره برای اینکه استفاده بکنه تا فایل ها توی اونجا ذخیره بشه و از اون حافظه به عنوان رم استفاده بکنید. تعداد هیستوریایی هست که با کنترل زد ما میتونیم برگردونیم. موس بر چه حالتی باشه، قطعا شاید این همچین چیزی رو ببینید سختتون باشه چون عادت کردید فرسن روی نرمال باشه، روی این حالت ها عادت ندارید و یا اینکه مثلا آی درابرتون به چه صورت باشه. شما پیشنهاد میکنم همون دیفالت خود سیستم رو استفاده بکنید. وقتی عادت کردید میایید اینجا میتونید دستکاری بکنید و اونها رو تغییر بدید. اینجا بحث ترانسپرنتی هست، ما میتونیم ترانسپرنت رو بگیم که شبکه‌هاش بزرگ باشه کوچیک باشه، از چه رنگ‌هایی با چه اوپاسیتی باشه که باز هم حالت دیفالت هست. یونیت و رولرز واحدها و اندازه‌گیری‌ها است که بر اساس میلیمتر، سانتی متر، اینچ باشه. رزولوشن توی مانیتور همیشه 72 هست و توی همیشه که نه ولی 90% مانیتورها 72. رزولوشن برای پرینت هم معمولا 300 گزینه خیلی خوبیه ولی حتی زیر 300 هم میتونه مفید باشه. که بحث پلات اگه بشه اینکه ما چجوری شیت بندی‌ها رو پلات بگیریم اونا بحث تخصصی ایناست و وارد این موضوعات ما خواهیم شد، چون ما یه دوره خواهیم داشت در خصوص فتوشاپ. حالا در بحث معماری که باشه ما میایم پلات ها و شیت بندی و این موضوعات رو توضیح میدیم. گاید ها، گرید ها و اسلایس هایی که ما میذاریم به چه رنگ باشن، با چه ضخامتی و چه ویژگیایی باشن. پلاگینی اگه میخوایم نصب بکنیم و تایپ که بحث فونت ما و 3D هم بحث های 3D و سه‌بعدی است که تنظیمات مربوط به اون رو ما تغییر میدیم. اکسپریمنتال هم بحث حالا 3D پرینتینگ و غیره است که بحث چاپ روی حالت سه‌بعدیه که روی جسم، روی متریال پرینت انجام میگیره و حجم داده میشه و نه روی کاغذ که سطح 2 بعدیه. پرینت های سه‌بعدی که میتونید راجع به اونا اطلاعات کسب کنید توی اینترنت یه جستجویی داشته باشید. پس اینم از معرفی منو ادیت.